Hello and welcome back as we continue the story of Jesus. سلام، به ویدئوهامون که درباره داستان عیسی مسیح بود خوش اومدید. So last time we saw Jesus get his disciples again and get ready to start preaching. توی ویدئوی جلسه آخر در مورد این قضیه خوندیم که عیسی شاگرداشو دوباره برمیگردونه و آماده میکنه برای تعالیم و بشارت. And now we continue the story in that town called Capernaum. الان میخوایم همون داستان رو ادامه بدیم توی همون شهری که اسمش هست کفرناحوم. So it's Mark chapter 1. قرار مرقس باب 1 رو بخونیم صفحه 1301. And we'll see the work Jesus and his disciples begin doing together. و قراره ببینیم اون کاری رو که عیسی و شاگرداش شروع کردن داره دوباره با همدیگه با شاگردها ادامهش میده. So first of all verses 21 and 22. آیات 21 و 22 باب 1 مرقس رو میخونیم. آنها به کفرناحوم رفتند. چون روز شبات فرا رسید، عیسی بیدرنگ به کنیسه رفت و به تعلیم دادن پرداخت. مردم از تعلیم او در شگفت شدند، زیرا با اقتدار تعلیم میداد، نه همچون علمای دین. So they go to the synagogue and Jesus starts teaching. پس میرن اول به کنیسه شهر و عیسی شروع میکنه به تعلیم دادن. And the people are amazed. مردم هم شگفت زده هستن از تعالیم عیسی. And they say something very strange. They say that he taught them with authority. یه چیز عجیبی میگن. مردم میگن که عیسی داره با اقتدار تعلیم میده. The reason is the teachers they were used to taught in a different way. دلیلش اینه که معلم‌های دینی که بهشون تدریس میکردن اون موقع متفاوت تدریس میکردن. The teachers they were used to didn't have authority and were not firm like Jesus. معلمایی که قبلا اینها داشتن هیچ کدومشون مثل عیسی مقتدر نبودن و تعالیم درستی بهشون نمیدادن. They would say something like, well, this rabbi says this and this other rabbi says that. مثلا تعالیمی که میدادن همش از این و اون بود. میگفتن فلان استاد این رو میگه، اون یکی استاد چنین چیزی میگه. So maybe we should think about it in that way. و بعد مثلا میومدن روش نظر میدادن، میگفتن شاید باید اینجوری در موردش فکر کنیم. Whereas Jesus came from God and knew the truth. ولی خب در مقایسه عیسی رو میدونیم که از سمت خدا اومده و حقیقت رو داره میگه. He would say to them, this is what that means, this is how you should act. و بهشون میگه که معنای این چیز این هستش و شما باید اینطوری عمل کنید. And they were amazed at his confidence and his ability and his authority. و مردم هم از این اقتدار و اعتماد به نفس و این توانایی تدریسی که داره همشون شگفت زده شده بودن. But then this gets disturbed. و بعد یه اختشاش ایجاد میشه، یه چیزی وقفه ایجاد میشه در تعالیم عیسی. So verses 23 and 24. آیات 23 و 24 رو میخونیم. در آن هنگام در کنیسه آنها مردی بود که روح پلید داشت. او فریاد برآورد: ای عیسی ناصری، تو را با ما چه کار است؟ آیا آمده ای نابودمان کنی؟ میدانم کیستی، تو آن قدوس خدایی. So we know this man didn't have a literal sort of like bad spirit in him, like making him do this. اینو میدونیم که این مرد واقعا اونطور نیست که بگه که یک روح بدی در وجود این شخص وجود داشته که داشته این کارا رو انجام میداده. He of course was mad. و مطمئنا داره به دیوونگی این شخص اشاره میکنه. But he, the madman, recognized Jesus as coming from God. ولی همین آدم دیوونه عیسی رو تشخیص میده و عیسی رو پسر خدا، کسی که از سمت خدا اومده خطابش میکنه. And he thinks that he's come from God maybe to punish him. و میگه که فکر میکنه که این عیسی از سمت خدا اومده که این شخص رو مجازات کنه. Because people like this were treated very badly in these days. چون اون موقع با آدم‌های مثل این آدمی که دیوونه بود و یه چنین بیماری‌هایی داشتن بد رفتار میکردن. They were looked down upon as if they'd done something bad and that's why they were suffering from this madness. تحقیرانه بهشون نگاه میکردن. جوری فکر میکردن که انگار آدم‌های مثل این آدم دیوونه کار بدی تو زندگیش انجام داده و این دیوونگیش هم در نتیجه اون کار بدیه که تو زندگی کرده. So he recognizes Jesus is from God. پس این آدم عیسی رو میبینه و تشخیص میده که عیسی از سمت خداست. But he is just used to hearing people say he is bad, he is a sinner, he should be punished. ولی خب این کلام رو همیشه عادت کرده، از مردم میشنیده که این بده، باید گناهکاره، باید مجازات بشه. And so he expects Jesus to torment him more. واسه همین چون همیشه این حرفا تو گوشش بوده و همیشه اینو میشیده، الان هم انتظار داره که عیسی قراره این رو بیشتر از همه مجازاتش کنه. It's very sad.
خب خیلی ناراحت کننده بود. Of course, Jesus wasn't going to do that. ولی خب مطمئناً که عیسی نمیخواست اینطور باهاش رفتار کنه. He was going to heal him. بلکه میخواست حتی شفاش بده. Verses 25 and 26. آیات 25 و 26 رو میخونیم. عیسی او را نهیب زد و گفت خاموش باش و از او بیرون بیا. آنگاه روح پلید آن مرد را سخت تکان داد و نعره زنان از او بیرون آمد. And so he heals him. پس این آدم رو شفا میده. This madness he has leaves him and he has a big scream as it goes. دیوونگی که داشته ازش بیرون میاد و دیوونگی رهاش میکنه و وقتی که داره شفا پیدا میکنه فریاد میزنه. And so he is now healed. He is no longer mad or crazy. الان دیگه شفا پیدا کرده. دیگه دیوونه و خون نیست. And this amazes the people. و همین باعث میشه که مردم متعجب بشن. Verses 27 and 28. آیات 27 و 28 رو میخونیم. مردم همه چنان شگفت زده شده بودند که از یکدیگر میپرسیدند این چیست؟ تعلیمی جدید و با اقتدار. او حتی به ارواح پلید نیز فرمان میدهد و آنها اطاعتش میکنند. پس دیری نپایید که آوازه او در سرتاسر ناحیه جلیل پیچید. So the people say he teaches with authority. پس مردم دارن میگن که این آدم با اقتدار تدریس میکنه. And he can even heal these madmen. و حتی میتونه این آدم دیوونه رو هم شفا بده. And as you know, this was something they'd never seen before. این یه چیزی بوده که خب این آدم‌ها هیچ وقت قبلا اینو ندیده بودن. And so the news spreads from this city throughout the whole region. پس خبر این واقعه از این شهر تو کل نواحی اطرافش میپیچه. And as we'll see, it brings lots of people to Jesus. خب باعث میشه که آدمای زیادی هم به خاطر همین به سمت عیسی بیان. But now Jesus and his disciples leave the synagogue. الان در ادامه میبینیم که عیسی و شاگردهاش از کنیسه میرن. And they're going to Simon Peter's home. و میرن به خونه شمعون و پتروس. So verses 29 to 30. آیات 29 تا 30 رو میخونم. چون عیسی کنیسه را ترک گفت، بیدرنگ به اتفاق یعقوب و یوحنا به خانه شمعون و آندریاس رفت. مادر زن شمعون تب داشت و در بستر بود. آنها بیدرنگ عیسی را از حال وی آگاه ساختند. So they get to the house, but Simon's mother-in-law is ill. پس میرسن به خونه اونها و مادر زن شمعون مریض بوده. And they tell Jesus about her. و خب خبر مریضی اون رو به عیسی میگه. And look at verse 31. ببینید توی آیه 31 چه اتفاقی میفته. پس عیسی به بالین او رفت و دستش را گرفته او را برخیزانید. تب او قطع شد و مشغول پذیرایی از آنها گشت. It emphasizes that he heals her instantly. پس داره تاکید میکنه که بلا فاصله شفاش میده. It's not like he makes her a little bit better. She is back to normal. و جوری نیستش که فقط کاری کنه حالا یه مقدار حالش بهتر بشه. کاملا بهبود پیدا میکنه و به حالت نرمال زندگی برمیگرده. And it emphasizes he takes her hand and helps her up. و داره تاکید میکنه میگه که دست اون رو میگیره و بهش کمک میکنه که بلند بشه. When he touches her and takes her hand that the fever goes. پس همون لحظه ای که عیسی اون رو لمس میکنه و دستش رو میگیره تب اون زن قطع میشه. And she's that well, she can even start to prepare a meal for them. و کاملا خوب میشه و پا میشه و شروع میکنه به پذیرایی کردن و آماده کردن غذا براشون. So all throughout this passage we're reading, it's emphasizing Jesus' authority in teaching. پس توی تمام این آیاتی که تا الان با هم خوندیم در مورد اقتدار عیسی در تعلیم دادن داره میگه. And his authority to heal madnesses and illnesses and fevers. و اقتدار عیسی به شفا دادن دیوونگی ها و بیماری ها و تب ها. And so that news has spread throughout the whole region now. پس تمامی این خبرها داره پخش میشه تو کل نواحی میپیچه. So verses 32 and 33. آیات 32 و 33 رو میخونیم. شامگاهان پس از غروب آفتاب همه بیماران و دیوزدگان را نزد عیسی آوردند. مردمان شهر همگی در برابر در گرد آمده بودند. So imagine this, they're sitting down eating this meal which the mother-in-law has prepared for them. تصور کنید که همه اونجا نشستند و دارن اون غذایی رو که مادر زن شمعون تهیه کرده با هم میخورن. And suddenly there's a knock at the door. و بعد یکی در میزنه. And they go to the door and the whole town is outside the door. در رو باز میکنن میبینن کل شهر بیرون جمع شدن. And they've brought
everyone who's got a sickness or who's mad or who's got any problem. تمام کسایی رو که بیماری داشتن یا دیوونه بودن یا هر مشکلی داشتن رو میارن اونجا برای شفا پیدا کردن. So is this a problem for Jesus? آیا این قرار مشکلی برای عیسی ایجاد کنه؟ Absolutely not. مطمئنا نه. Verse 34. آیه 34. عیسی بسیاری را که به بیماری‌های گوناگون دچار بودند شفا داد و نیز دیوهای بسیاری را بیرون راند. اما نگذاشت دیوها سخنی بگویند زیرا او را میشناختند. So it emphasizes he heals everyone. پس داره تاکید میکنه که عیسی همه رو شفا داد. Many different people آدم‌های مختلف رو شفا داد. and many different problems. و مشکلات مختلف رو حل کرد. We're seeing in this is something the people of Israel have never seen before. چیزی رو داریم الان در موردش میخونیم و میبینیم که مردم اسرائیل قبلا مثل این رو ندیده بودن. Someone who has authority to teach them truth. اولین باره که یه شخصی رو میبینن که اقتدار تعلیم دادن حقیقت رو به اونها داره. Someone who has the love and the power to heal people. و کسی رو دارن میبینن که هم بهشون محبت میکنه و هم قدرت شفا دادن اونها رو داره. And we're just going to leave Mark for 1 second to go to Matthew. میخوایم یه مقدار بریم به متی و در مورد همین قسمت تو متی هم یه نگاهی بندازیم. And it's the same passage. It's looking at the same event. همون داستانه که توی متی هم در موردش گفته شده. But Matthew adds something. ولی متی اومده یه چیزی اضافه تر از داستان مرقس گفته. So Matthew chapter 8. متی باب 8 صفحه 1262. And we'll see the same event in verses 16 and 17. که آیات 16 و 17 رو میخونیم. هنگام غروب بسیاری از دیوزدگان را نزدش آوردند و او با کلام خدا ارواح را از آنان به در کرد و همه بیماران را شفا داد تا بدین سان پیشگویی اشعیای نبی به حقیقت پیوندد که او ضعف‌های ما را برگرفت و بیماری‌های ما را حمل کرد. So you notice it says he healed everyone that was ill. پس می‌بینید که میگه تمام کسانی رو که مریض بود رو عیسی اونها رو شفا داد. And then it says this fulfills from the prophet Isaiah. و میگه این اون چیزی هستش که یعنی تحقق پیشگویی هستش که اشعیای نبی کرده بود. And if you read Isaiah 53 in your own time, اگر خودتون بعداً اشعیا باب 53 رو بخونین, you will see that someone is prophesied who would come and do this. میبینید که توی اون باب پیشگویی شده بود که یه شخصی میاد و این کارها رو انجام میده. It says he takes our illnesses and our diseases on himself. و توی اون باب برای ما توضیح داده که این شخصی که میاد بیماری‌های همه ما رو میگیره و بیماری‌های ما رو به خودش میگیره و ما رو شفا میده. Now that passage in its ultimate fulfillment is talking about Jesus taking our sins and everything bad on him when he goes to the cross. خب تحقق نهایی این آیه‌ای که داریم میخونیم در رابطه با اینه که عیسی گناهان ما رو میگیره وقتی بر روی صلیب میره و با اینکه گناهان ما رو به دوش خودش میکشه ما رو از اونها رها میکنه. But it also has a fulfillment during his life. ولی خب در طول زندگیش هم تحقق پیدا کرده همین آیات. And we actually learn from other parts of the Gospels that when Jesus healed people, he could feel the power leave him. جاهای دیگه توی اناجیل میبینیم و میتونیم بخونیم که وقتی عیسی داشته مردم رو شفا میداده میتونسته حس کنه که یک انرژی ازش داره خارج میشه. So you know when we work lots, we get tired, we can feel our energy leaving us. میدونه که وقتی مثلا ماها کار میکنیم بعد از کار کردن احساس میکنیم که خسته ایم، انرژیمون از همون گرفته میشه. It appears the same thing would happen to Jesus. He could feel the toll, he could feel the burden when he was healing all these people. دقیقاً یه چنین حسی برای عیسی هم بوده، یه چنین چیزی برای عیسی هم اتفاق میفته که وقتی میخواسته شفا بده اون انرژی رو حس میکرده که داره خسته میشه. Almost like in some sort of spiritual sense, every time he healed someone, it added a burden to him. It made it harder for him. از نظر معنوی مثل این میمونه که هر باری که یک شخصی رو شفا میداده مثل این میمونه که انگار یک باری بر خود عیسی اضافه میشده. It wasn't like he clicked his fingers and he just breezed on through life. اینطوری نبوده که عیسی فقط یه بشکن بزنه و به سادگی بخواد همه رو شفا بده و به اونها به زندگی نرمال برگردن. It required real effort from Jesus
to heal all these people. واقعا مستلزم این بوده که عیسی تلاش کنه و انرژی بذاره تا اونها همه بتونن شفا پیدا کنن. And at the moment in this story, he's healing a whole village. و الان توی این داستانی که الان با هم خوندیم میبینیم که عیسی تمامی آدمایی که توی اون روستا بودن رو شفا داد. Imagine the effort. Imagine how much this would have taken out of him. تصور کنید که چه انرژی از عیسی میتونسته گرفته باشه شفا دادن اون همه آدم و چقدر عیسی رو خسته کرده. But he was happy to do it. ولی عیسی خوشحال بود که این کارا رو انجام بده. And he's happy to take our burdens on him to help us. عیسی خوشحاله که بارهای ما رو به دوش بکشه تا به ماها کمک کنه و ماها رو خوشحال ببینه. He has compassion, so he's willing to give from himself to help others. عیسی این شوق و اشتیاق رو داره که از خودش مایه بذاره تا ماها احساس بهتری داشته باشیم. And of course this was shown in its ultimate sense by him going to the cross to take our sins on him. و خب همین موضوعی که داریم میگیم وقتی که عیسی بر روی صلیب رفت هم اونجا هم به چشم میخوره وقتی که بر روی صلیب رفت و بارهای همه ما رو به دوشش کشید. But all throughout his life, ولی تو کل زندگیش whenever we read about him healing lots of people or doing many miracles, هر جایی که از عیسی میخونیم که داره آدمهای زیادی رو شفا میده، it's hard work, it's effort for him. برای خود عیسی خیلی سخت بوده، نیازمند تلاش بوده و کارهای سختی بوده که انجام بده. We say it many times, but his life was not easy. چند بار تا حالا تو این ویدیوها گفتیم که زندگی عیسی آسون نبود. There were so many people who needed help. آدمای زیادی بودن که احتیاج به کمک داشتن. And he was always helping people. عیسی هم همیشه به همشون کمک میکرد. Imagine how tired and he must have been when he was doing this all the time and doing it perfectly. تصور کنید که چقدر عیسی میبایست خسته باشه که تمام این کارها رو همیشه میبایست انجام بده و همه اون کارها رو هم میبایست به نحو احسن انجام بده. And that's what he was happy to do for people. و خب عیسی خوشحال بود که این کارها رو با وجود اینکه برای خودش خسته کننده بود برای مردم انجام بده. So let's finish off back in the Gospel of Mark. بیاین حالا برگردیم به انجیل مرقس و اون بحث رو تموم کنیم. And we'll read back in chapter 1 verses 35 to 37. برمیگردیم به باب همون یک مرقس از آیات 35 تا 37 رو میخونیم. بامدادان که هوا هنوز تاریک بود، عیسی برخاست و خانه را ترک کرده به خلوتگاهی رفت و در آنجا به دعا مشغول شد. شمعون و همراهانش به جستجوی او پرداختند. چون او را یافتند به وی گفتند همه در جستجوی تو هستند. Again, we get a real insight into Jesus' life here. اینجا پس میبینیم باز هم داریم یک تصویری رو از زندگی خود عیسی میبینیم و درون زندگیش هستیم. The previous day and all these healings had, taken energy and out of him. اون روزهای قبل از این واقعه که خب اون همه آدم رو شفا داده بود، همش باعث شده بود که عیسی ازش کلی انرژی گرفته بشه. He needs time to regenerate, to get ready again. الان احتیاج به زمان داره که بتونه استراحت کنه، بتونه اون قواش رو دوباره به دست بیاره. So he leaves everyone while it's still dark. پس هنوز زمانی که هنوز هوا تاریکه بقیه رو ترک میکنه و به یه جای دیگه میره. He gets up and leaves the house. از خونه میره بیرون به یک جای دیگه. Finds a place where he can be by himself. یه جایی رو پیدا میکنه که بتونه فقط خودش اونجا تنها باشه و کس دیگه ای نباشن اونجا. And he prays. و شروع میکنه به دعا کردن. And we see him do this often during his ministry. میبینیم که اغلب در طول مأموریت بشارتیش دعا میکرده. He would often need to get away from people and just pray with God to prepare himself, get back in the right mind. اغلب میخونیم که عیسی یه جایی رو انتخاب میکرد، از مردم دیگران جدا میشد و به یه جایی به تنهایی میرفت که دعا کنه، دوباره انرژیش رو به دست بیاره، ذهنش رو و خودش رو برای چیزی که قراره در مرحله بعد باش روبرو بشه آماده کنه. And it's wonderful that what really energized him was praying to God. و واقعا شگفت انگیزه که اون چیزی که به عیسی انرژی میداده دعا کردنش به درگاه خدا بوده. But even here he can't get much time alone. ولی اینجا حالا میبینیم که نمیتونه زمان طولانی تنها باشه. Because suddenly the disciples appear and say, everyone's looking for you. چون بلافاصله شاگرداش دوباره دارن میان دنبالش و میگن همه دارن دنبال تو میگردن. That's what Jesus' life was like. زندگی عیسی این شکلی بود. You know how sometimes we want some time alone when we've been with lots of people and we're tired.
میدونین که بعضی وقتا که با آدم‌های زیادی سر کله میزنیم و خسته‌ایم و میخوایم حالا یه مقدار واسه خودمون تنها باشیم. When lots of people are asking for our time or asking us to help. یا خیلی‌ها مثلا ازمون میخوان که وقت بذاریم و بهشون کمک کنیم. This is what Jesus' whole life was like. عیسی کل زندگیش اینطوری بود. Everyone wanted him the whole time. کل زندگیش همیشه همه ازش میخواستن که بهش کمک کنن. And that's why he needs to have these times alone with God to get himself energized again. واسه همین عیسی به این زمانهای خاص احتیاج داشت که تنها باشه و با خدای خودش صحبت کنه و ازش انرژی بگیره. And now he's prayed to God and got his energy back. پس الان اینجا دعا میکرد و انرژیش رو دوباره از خدا گرفت. Then the work continues. و به کارش ادامه داد. Verses 38 and 39. آیات 38 و 39. عیسی ایشان را گفت بیایید به روستای مجاور برویم تا در آنجا نیز موعظه کنیم، زیرا برای همین آمده‌ام. پس روانه شده در سراسر جلیل در کنیسه های ایشان موعظه میکرد و دیوها را بیرون میراند. So he says, let's not stay here, let's go to other villages. پس بهشون میگه که بیاین اینجا دیگه نمونیم، بریم به روستاهای دیگه. I've come to preach the gospel. و بهشون میگه که من اومدم که به انجیل رو به همه بشارت بدم. And that's what I'm going to do. و قرارم الان همین کار رو بکنم. And he does. He's traveling around just preaching and healing and preaching and healing. پس همین کار رو میکنه، سفر میکنه، به جاهای مختلف میره، بشارت میده و شفا میده. That's what Jesus' life was. کل زندگی عیسی دقیقاً همین جوری بوده. Telling people the good news. تو کل زندگیش خبر خوش رو به مردم میگفته. Getting them to turn to God. اونها رو دوباره به سمت خدا برمیگردونده. Helping them. بهشون کمک میکرده. And the only time he took rest really was when he got himself energized again by praying to God. و تنها زمانی هم که میخواسته تنها باشه و استراحت کنه اون زمانی بوده که یک زمان برای خودش به تنهایی میشست و دعا میکرد و انرژی از دست رفتش رو از طریق دعا میخواسته به دست بیاره. What a wonderful Lord that he does all this for everyone and for us. چه سرور فوق‌العاده‌ای داریم که همه این کارها رو برای همه آدم‌ها انجام داده و برای ماها هم انجام میده. He's a great teacher with authority. عیسی یک معلم بزرگ و با اقتداره. He has great power. اون قدرت رو داره. He's happy to devote himself to teaching and using this power. عیسی مشکلی نداره که بخواد خودش رو وقف ماها کنه و عاشقانه این کارو میکنه و به هممون تدریس میکنه و تعلیم میده. His whole life giving to helping others. کل زندگی عیسی وقف کمک کردن به آدم‌ها بود. And finally going on the cross. و در نهایت هم که با صلیب روبرو شد. Him suffering so we can do better. ترجیح داد که خودش رنج بکشه ولی ماها بهتر بشیم. That's the Lord we serve. این اون سروریه، این اون عیسیه که ماها بهش خدمت میکنیم. So let's try and be more like him in that way. پس بیاین ما هم تلاش کنیم که یه مقدار از این نظر حداقل شبیه عیسی بشیم. Give ourselves to others to serve them. بیاین خودمون رو وقف خدمت کردن به دیگران کنیم. Dedicate ourselves to preaching. بیاین خودمون رو وقف بشارت دادن کنیم. Be willing to suffer ourselves if it will help other people. حتی راضی باشیم که خودمون رنج بکشیم ولی به دیگران کمک کنیم. And if we do that, we will be just a little bit like Jesus. اگر این کارها رو انجام بدیم فقط یک کم شبیه عیسی میشیم. Thank you. ممنونیم که تماشا کردید.